بزم شاعران. زیر نظر مهدی سهیلی. درود گرم و سلام صمیمانه ما بر شنوندگان صاحب دل و سخنشناس. امروز هم به مهر شما بزمی گرم و دلپذیر داریم و شاعرانی ارجمند و هنرمندانی پرارزش برانند که با دم گرم و پنجه شورانگیز خود به گرمی بزم بیفزایند. شاعران گرانقدر ما عبارتند از آقایان عماد خراسانی و دکتر ابوالفتح حکیمیان. خواننده و نوازندگان بزم ما آقایان کوروش سرهنگزاده، فرهنگ شریف، اسدالله ملک، منصور سارمی و امیر بیداریان هستند. خانم امیر معز و آقای رضایان هم اشعار شاعران را بیان خواهند کرد. تهیه برنامه را هم آقای عبدالحسین فهیم عهده‌دار هستند. حالا قبل از شروع هر گونه صحبت و شعر من خواهش میکنم که آقای شریف یکی 2 دقیقه سازی بنوازند با اون پنجه گرم و شیرین خودشون که با آقای عماد و آقای دکتر حکیمیان و شنوندگان حالی ببخشند برای خواندن شعر و شنیدن شعر. خواهش میکنیم. آفرین. عرض به حضورتون دوستان، ما که با آقای عماد آشنا هستیم و تمام شنوندگان هم با نام عماد خراسانی آشنا هستند و اون بیت معروفشون رو
همه مردم شعردوست و شعرشناس زمزمه می کنند: دوستت دارم و دانم که تویی دشمن جانم، از چه با دشمن جانم شده ام دوست ندانم. در حقیقت میشه گفت برای آقای عماد یه آرم ادبی است. خب آقای عماد، شما میل دارید صحبت بفرمایید، شعر بخونید، اگر که مطلبی بفرمایید که شنوندگان یه قدری با خاطرات شما و قصه های زندگی شما آشنا باشن البته بهتره. از کنم حضورتون که بنده این شعر خیام رو، شبی بر مزار خیام رو میخوام بخونم که جای صحبت شعر بخونید. بله. مقدمه مختصری هم که داره اینه که در اردیبهشت 1324 با رفقا رفتیم نشابور مسافرتی کردیم. صحیح. و یک شب بر سر مزار خیام یک حال و شوری دست داد که از بیانش حالا عاجزم. و توضیحی که درباره این شعر دارم اینه که این تنها شعری است که خودم اون را ننوشتم، بلکه رفقا و دوستانی که همراه هم بودن اون رو یادداشت کردند و روز بعد از مقابله نسخه ها این شعر به این صورت به دست آمد. عجب، پس در اونجا در معنی ارتجالاً ساختید. بله. اون حالی که دست داده خودش به قول مولوی میگوید تو مپندار که من شعر به خود میگویم، تا که هوشیارم و بیدار یکی دم نزنم. واقعیت شعر این است که شخصیت دوم انسان شعر رو بسازه و شما در همون حالت بودید. بندم با شعر خیامتون خوب آشنا هستم، شورتونم در اون منعکس دیدم و چه بهتر که با بیان گرم خودتون شنوندگان بشنویم. تمنا میکنم. شبی بر مزار خیام. خیام بوی عشق دهد خاک کوی تو، امشب ز باده مست ترم کرده بوی تو. امشب به باده خانه عالم رسیدم، بیهوده منت از می و مینا کشیدم. آری چو بخت رهبرم آمد به سوی تو، بس بود بهر مستی من خاک کوی تو. هرگز ز باده این همه مستی ندیدم، این سرخوشی ز باده پرستی ندیدم. گیسوی سنبل این همه هر ساله چین نداشت، سلطان گل جمال و جلالی چنین نداشت. آری شگفت نیست چو اینجا مزار توست، در این چمن به دیده نرگس غبار توست. ذرات این فضا همه مستند و بیقرار، گلهای این چمن همه دارند بوی یار. امشب ز جای خیز که مهمان رسیده است، از ره عماد مست و غزلخوان رسیده است. با یک سری شور قیامت در آن بود، با یک دلی که دشمن دیرین جان بود. با حالتی خرابتر از کار روزگار، افتاده مست یکه و تنها بر این مزار. مهتاب روی باغ سفیداب کرده است، از بشت غنچه خنده به مهتاب کرده است. مستانه باد زلف سمن شانه میزند خود را به باغ، سرخوش و مستانه میزند. از راه دور ناله مرغی رسد به گوش، مرغی چو من که داده ز کف عقل و صبر و هوش. البته عاشقیست جدا مانده از حبیب، وین ناله ها ز جور حبیب است یا رقیب. با ماه گرم درد دل عاشقانه ایست، آهنگ او ز خانه خرابی نشانه ایست. این سن که او نوای غم انگیز سر کند، بسیار مشکل است که شب را سحر کند. مستانه سر گذاشتم من به روی دست، با خویش گرم زمزمی سوزناک و مست. گردیده خاطرات مجسم برابرم، و از اشک خود ز هر شبه با آب روترم. بسیار بسیار. ای دل به راه عشق غم هست و نیست، نیست هستی و نیستی به بر عاشقان یکیست. امشب ز باده آتش دل باد میزنم، دیوانه میشوم
به خدا داد میزنم ای اوستاد و رهبر مستان هوشیار. برخیز می خوریم علی رغم روزگار. برخیز با عماد دمی هم پیاله شو، و سیر و گشت مبهم گردون به ناله شو. من یک غزل بخوانم از آن عاشقانه ها، تو یک ترانه سر کنی از آن ترانه ها. گاه از گلوی شیشه برآریم ناله‌ای، گاهی کشیم ناله و گاهی پیاله‌ای. با هم نوای عشق و جنون ساز میکنیم، می میخوریم و مشت فلک باز میکنیم. به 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 به. آنقدر در میان قفس داد میزنیم، کاتش به آشیانه صیاد میزنیم. پروانه وار سوخته شب را سحر کنیم، با بالهای سوخته با هم سفر کنیم. آفرین. برخیز باده دارم و این باغ خلوت است، ای میزبان مخواب که دور از فتوت است. بسیار. اما نه، هر که رفت دگر بار بر نگشت، و سر خاک تیره کسی با خبر نگشت. این گیر و دار عمر به غیر از خیال نیست، معلوم نیست حاصل این گیر و دار چیست. امشب عجب ز باده مرا فکر درهمیست، با عالم خیال مرا باز عالمیست. ورنه چو خاک گشته دل و آرزوی تو، بیهوده دل کند هوس جستجوی تو. خیام من بخواب که من هم بر آن سرم، که از این قفس به گلشن آزادگان پرم. به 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 به. ما باز هم منعکس دیدیم و شور حال شما رو در این شعر خیامتون آقای عماد. خیلی خیلی متشکرم. یک توضیحی اینجا لازم شد عرض کنم. بفرمایید. یکه و تنها بود در این شعر. مضمونی بود که افتاده نص یکه و تنها بر این مزار. بله بله. و عرض کردم که چند نفر دوستان می نوشتن. این توضیح لازم شد که عرض کنم اینها بعد رسیدن. بنده اونجا مشغول ساختن این شعر، یعنی گفتن این شعر بودم که بعد اونها رسیده بودن و من توجه پیدا نکردم که آقایون آمده بودن و بعد اونها نوشته بودند. صحیح. خب این توضیحتون هم مکمل توضیحات قبلیتون شد و خیلی متشکرم. خب حالا آقای رضاییان یک شعر دیگه از آقای عماد بله بفرمایید و بیان کنید. آقای سارمی شما با من همراهی میکنید؟ بله بله. کدوم شعر آقای عماد میخونن آقای رضاییان؟ از توی عشق در این دل چه شررها. بله شعر معروف آقای عماد. از تو ای عشق در این دل چه شررها دارم. از تو ای عشق در این دل چه شررها دارم. یادگار از تو چه شبها چه سحرها دارم. با تو ای راه زن دل چه سفرها دارم. گرچه از خود خبرم نیست خبرها دارم. تو مرا واله و آشفته و رسوا کردی، تو مرا غافل از اندیشه فردا کردی.
آری ای عشق، آری ای عشق، تو بودی که فریبم دادی، دل سودا زده ام را به حبیبم دادی. بوسه ها از لب یارم به رقیبم دادی، داروی کشتن من یاد طبیبم دادی. ورنه اینقدر مهم جور و جفا یاد نداشت، هیچ شیرین سر خونریزی فرهاد نداشت. حسن در بردن دل همره و همکار تو بود، غمزه دمساز تو و عشوه مددکار تو بود. وصل و هجران سبب گرمی بازار تو بود. راست گویم دل دیوانه گرفتار تو بود. گر تو ای عشق نمشاطه خوبان بودی، ترک آن ماه جفا پیشه چه آسان بودی. گرچه ای عشق شکایت ز تو چندان دارم، که به عمری نتوانم همه را بشمارم. گرچه از نرگس او ساخته ای بیمارم، گرچه زان زلف گره ها زده ای در کارم، باز هم گرم از این آتش جانسوز توام. باز هم گرم از این آتش جانسوز توام، سرخوش از آه و غم و درد شب و روز توام. باز اگر بوی می هست ز میخانه توست، باز اگر بوی می هست ز میخانه توست. باز اگر آب حیاتی است به پیمانه توست. باز اگر راحت جانی بود افسانه توست. باز هم عقل کسی راست که دیوانه توست. شکوه بیجاست، مرا کشتی و جانم دادی. آنچه از بخت طمع داشتم آنم دادی. من ندیدم سخنی خوشتر از افسانه تو، من ندیدم سخنی خوشتر از افسانه تو. عاقلان بیهوده خندند به دیوانه تو. نقد جان گرچه بود قیمت پیمانه تو. آه از آن دل که نشد مست ز میخانه تو. کاش دایم دل ما از تو بلرزد ای عشق، آن دلی کز تو نلرزد به چه ارزد ای عشق. به دو شعر گرم، یکی خود آقای عماد خوندن، یکی آقای رضاییان، و هر دو شعر عالی و پرحال و پرشور بود. حالا خواهش میکنم که خانم فیروزه امیرمعز همراه با ساز آقای شریف سومین قطعه شعر آقای عماد رو بیان کنم. خانم امیرمعز آمادگی دارید که بله. خیلی خوب و باحال مثل خود شعر بخونید. چشم.
گرچه مستیم و خرابیم چو شب‌های دگر، گرچه مستیم و خرابیم چو شب‌های دگر، باز کن ساقی مجلس سر مینای دگر. امشبی را که درانیم غنیمت شماریم، شاید ای جان نرسیدیم به فردای دگر. مست مستم مشکن قدر خود ای پنجه غم، مست مستم مشکن قدر خود ای پنجه غم، من به میخانه ام امشب تو برو جای دگر. چه به میخانه چه محراب حرامم باشد، گر به جز عشق توام هست تمنای دگر. تا روم از پی یار دگری می باید، جز دل من دلی و جز تو دلارای دگر. همه ابیاتش زیبا بود، همه شد. تو سیه چشم چو آیی به تماشای چمن، نگذاری به کسی چشم تماشای دگر. خیلی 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 خوب. گر بهشتیست رخ توست نگارا، که در آن می توان کرد به هر لحظه تماشای دگر. گر بهشتیست رخ توست نگارا، که در آن می توان کرد به هر لحظه تماشای دگر. از تو زیبا صنم این قدر جفا زیبا نیست، از تو زیبا صنم این قدر جفا زیبا نیست، گیرم این دل نتوان داد به زیبای دگر. آفرین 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 آفرین. من که از هر سه شعر آقای عماد لذت بردم و حالی پیدا کردم و ببینم که دوستان هم مثل من حالی خوش پیدا کردن، و مخصوصا آقای سرهنگ‌زاده‌ای که باید حالا برای ما ترانه‌ای بخونن. آقای سرهنگ‌زاده شما چه ترانه‌ای میخونید؟ یه توضیح درباره ترانه‌تون بدید. امروز ترانه تازه‌ای میخوام تو این محفل بخونم. برای اولین بار به نام فال حافظ که ترانه اون را خانم سیمین بهبانی سرودن. بسیار بسیار خوب. و آهنگ این ترانه هم آقای منوچهر لشکری ساختن. بسیار بسیار. حالا از دوستان و همکاران خواهش میکنم، شریف و آقای ملک و آقای سارمی خواهش میکنم با من همکاری بکنن. حتما ترانه مورد پسند دلانگیز و عالی خواهد شد. تمنا میکنی پس همه منتظریم.
میرفتی و تنها من، آزرده ز غمها من، هر قطره اشکم صد موج تمنا، هر قطره اشکم صد موج تمنا، صد قصه پنهان صد قصه پیدا، چنای بی آوا اگرچه خاموشم، زبان دل گوید مکن فراموشم. شد مایه رسوایی این عشق و شکیبایی، فالی زدم از حافظ دیشب من سودایی، این نکته به جا آمد داد از غم تنهایی، چنای بی اگرچه خاموشم، زبان دل گوید مکن فراموشم. گر باده پرستم من، از چشم تو مستم من، در دنیا تا هستم از این ساغر مستم، که بی مستی نیرزد هستی.
میرفتی و میدیدم کاشانه امیدم یک سر ویران میشد دلم نالان میشد چنان بی آقا اگرچه خاموشم زبان دل گوید مکن فراموشم. میرفتی و تنها من آزرده ز غم آمن هر قطره اشکم صد موج تمنا صد قصه پنهان صد قصه پیدا چنای اگرچه خاموشم زبان دل گوید مکن فراموشم. حالا نوبت میرسه به دیگر شاعر ما آقای دکتر ابوالفتح حکیمیان. آقای دکتر حکیمیان از همکاران رادیویی ما هستند و چند سال کار نویسندگی در برنامه رادیو داشتند و کم و بیش شنوندگان با نام ایشون آشنا هستند و حالا خواهش میکنم که شعرشون رو بفرمان. عرض کنم این غزل که میخوام الان بخونم به عنوان سپیده است. غزل عنوانش سپیده؟ بله. بنده اساساً یک احساس خاصی برای خودم دارم که برای بیان اونها فقط به شعر متوسل میشم و این احساس متاسفانه همیشه از یک غم مبهم سرچشمه میگیره و حالا تصادفاً صدام گرفته است به علت سرماخوردگی. معذرت میخوام اگر از همیشم نارساتر صدام. میخوام شعرم رو خدمتتون عرض کنم. بفرمایید. ز شاخسار گل نو شکفته خار دمید فغان که داغ خزانی به نوبهار دمید شرار خاطر یاران رفته تن بگداخت چو جام لاله به دامان جویبار دمید به یمن خون دل و اشک گرم دیده ما شقایقی ز گریبان شوره‌زار دمید به آشیانه دل پرتوی دمی نفشاند ستاره‌ای که پس پرده غبار دمید گهی چراغ محبت به دیده روشن گشت که نور اشک ز چشمان اشکبار دمید ندیده مهر بهاری به خاک تیره نشست گلی که صبح دم از بستر مزار دمید حذر ز سوز سرشک ستم کشیده رواست کز ابر اشک فشان برق داغدار دمید فسرد شمع شبستان عمر ما و هنوز بسا سپیده که از بام روزگار دمید. آفرین. بسیار بسیار. خب حالا باز آقای رضاییان باید شعر دوم آقای دکتر حکیمیان رو بخونم.
خواهش میکنم. فقط میخوام اجازه بفرمایید درس کنم که شعر دوم بنده تحت عنوان مرگ شعر یا مرگ شاعرانه شعره که من واقعا تو خواب دیدم که این تب شعر رو از ما گرفتن، یک فکر خیالی و رویایی نیست. صحیح. بر سوک شعر ساختی. در سوک شعر. بله. آقای ملک همراهی میفهم. خواهش خواب دیدم که طبع شعر مرا پس گرفته است روزگار ز من. همچو فرزند دادگان از دست مانده ام زار و اشک بر دامن. مانده همچون بنفشه های خزان سر اندیشه بر گریبانم که پس از مرگ نورسیده خویش بارالها چگونه میمانم. برفشاندم به زانوان خیال سر غم چند لحظه از سر غم که منم سوگوار باقی عمر، که منم غرق یک جهان ماتم. وای بر من، وای بر من که برد دست اجل گوهر عشق را ز دامانم. شعر من بود در سراسر عمر یار گرمابه و گلستانم. هر دم از داغ تیر جانسوزی می کشیدم به زیر پر سر خویش، شعر من می گشود از سر مهر بر سرم بال سایه گستر خویش. هر زمان موج تازیانه غم داغ میزد به جام پیکر من. شعر من همچو ابرهای بهار میفشاند اشک مهر بر سر من. کس چه داند که شعر ناچیزم به خیالم چقدر زیبا بود. شعر من چون گل همیشه بهار زینت افزای باغ دلها بود. گر که دامان آسمان کبود آری از نقش اختران میماند، جام گلبرگ ناز پرور حسن خالی از اشک دختران میماند. شعر من در سپهر پندارم کهکشانی نوشته بر شب بود. روی سیما به دلفریب خیال شعر من اشک بود و کوکب بود. به نظر چون فسرد آتش شعر، آتش عشق و مهر افسرده است.
شعر من مرده بود، شعر من مرده بود، پنداری که گلستان زندگی مرده است. دگر آن جلوه های رویایی بر رخ دختر پگاه نبود. آتشین رشته های اشک افق گردن آویز شامگاه نبود. در گذرگاه سبززار امید جویباری نداشت زمزمه‌ای، نه بهاری نه گلشنی نه گلی نه نوایی نه بانگ و همهمه‌ای، نه صفایی به مرغزار بهشت نه نشاطی شراب گلگون را، نه صفایی به مرغزار بهشت نه نشاطی شراب گلگون را. سوگواران شعر می‌دانند محنت قلب‌های پرخون را. غرق اندیشه که از جهان به در است، آن که را روح آسمانی نیست. تو امانند زندگانی و شعر، شعر گر نیست زندگانی نیست. تو مپندار در کشاکش دهر، تو مپندار در کشاکش دهر، شعر من یار نیمه راه من است. بعد آغوش گرم مادر من، بعد آغوش گرم مادر من، شعر تنها پناهگاه من است. صبح روشن دمید و بال گشود مرغ افسانه شبانه من. پس از آن مرگ شاعرانه شعر، این بود اولین ترانه من. بسیار خب این اولین ترانه است بعد از اون خوابی که دیدید. امیدوارم خواب دیدید خیر باشه و به خوبی و خوشی. تشکر. خب موضوعی بود، تازم بود، خیلی هم خوب. شنوندگان صاحب دل، بنده به همراه شاعران گرانقدر و هنرمندان و گویندگان ارجمند به شما بدرود میگوییم. لبتان پرخنده و اختر بختتان تابنده باد.